سلام دوستان، امیدوارم که خوب باشید. با این ویدیو جدید در خدمتتون هستیم. امروز تصمیم گرفتم که در مورد 6 تا اشتباه رایج یا 6 تا خطایی که معمولا زبان آموزا توی به حال جمله بندی هاشون میکنن یه اشاره داشته باشیم. بریم با همین ویدیو رو ببینیم. خب دوستان، اولین چیزی که براتون نوشتم چیه؟ جو پرد، جو قط. جو پرد یعنی چی؟ یعنی من گم کردم. جو قط یعنی از دست دادم. مثالش رو ببینید. ژ قط مون ترن، یعنی من از دست دادم ترنمو. نباید بگیم جو پرد مون ترن، یعنی من ترنمو گم که نکردم. شما مثلا اگر ترن 10 و 10 دقیقه بره و شما 10 و 12 دقیقه برسید میگی چی؟ ژ قط مون ترن، یعنی من ترنمو از دست دادم. ولی اینجا رو ببینید. ژ پردو مکله. ژ پردو مکله یعنی چی؟ یعنی من گم کردم کلیدامو. پس این اولین خطایی بودش که باید حواستون باشه بین از دست دادم و گم کردم. خب دومین چیزی که میخوام بهتون بگم چیه؟ در جوابه. ببینید ما میگیم moi non plus moi aussi. moi non plus moi aussi یعنی چی؟ on utilise moi aussi pour répondre à une phrase affirmative et moi non plus pour répondre à une phrase négative. یعنی که moi aussi برای پاسخ به یک جواب مثبته و اگر شما میخواید در جواب پاسخ مثبت بگید که من نظرم این نیست میگی moi non plus. یعنی چی؟ مثال ببینید. je n'aime pas cette chanson. من این آهنگو دوست ندارم. خب je n'aime pas cette chanson. وقتی که شما هم دوست ندارید اون آهنگو میگیم چی؟ moi non plus، یعنی من هم دوست ندارم. پس یعنی میگه من دوست ندارم، شما میگید منم دوست ندارم. حالا ببینید j'aime cette chanson، من دوست دارم این آهنگو، شما میخواید بگید منم دوست دارم، میشه چی؟ moi aussi. پس تفاوتش اینه. حالا من براتون یه مکالمه کوتاه نوشتم. Pierre j'aime beaucoup la vie. پیر میگه چی؟ من خیلی زندگی رو دوست دارم. ساقا میگه چی؟ moi aussi، منم دوست دارم، یعنی منم زندگی رو خیلی دوست دارم. پیر میگه چی؟ par contre je n'aime pas la violence. میگه برخلافش خیلی، یعنی من خشونت رو دوست ندارم. مریانه میگه چی؟ moi non plus، یعنی منم خشونت، یعنی منم اونو دوست ندارم. اونو منظورش خشونت. خب این حواستون باشه که کی باید در جواب اینکه چیزی رو کسی بهتون میگه میخواید تایید کنید بگید دوست دارم یا دوست ندارم، باید چی جواب بدید. و اینجا براتون حالا 2 تا حالت دیگه هم امکان داره که براتون اینجا نوشتم. ببینید j'aime aller au cinéma، یعنی من دوست دارم برم به سینما. خب جمله چیه؟ افرماتیوه، جمله مثبته. من دوست دارم به سینما برم. 2 حالت داره، یا میگید منم دوست دارم یا میخواید بگید من دوست ندارم. اگر میخواید بگید منم دوست دارم میگید moi aussi، ولی اگه میخواید بگید من دوست ندارم برم سینما میشه چی؟ moi pas، یعنی من دوست ندارم. حالا اینجا جمله اصلی مثبت افرماتیوه ولی پاسخ شما منفیه، پس میشه چی؟ moi pas، یعنی من نه در اصل. خب براتون نوشتم دیگه. je ne suis pas du même avis، یعنی من با این عقیده هم نظر نیستم. یعنی عقیده چیه؟ عقیده رفتن به سینما، یعنی دوست داشتن رفتن به سینما. من هم عقیده نیستم، میشه moi pas، یعنی من دوست ندارم برم سینما. حالا جمله دوم چیه؟ je n'aime pas aller au cinéma، یعنی من دوست ندارم برم سینما. حالا اگر شما همرأی هستید با این جمله که یعنی شما دوست ندارید برید میگی چی؟ moi non plus، یعنی منم دوست ندارم. ولی اگر شما چرا دوست دارید برید میگی moi si، یعنی من چرا دوست دارم. خب این 4 تا جمله نشون میده که شما چطور باید به یک جمله مثبت یا جمله منفی نظر خودتون ابراز کنید، که چطور اگر موافقید چی بگید و اگر مخالفید چی بگید. خب خطای سوم یا اشتباه رایج سوم دیگه هست بین 2 فعل پسه اقیوسیر. من براتون اول مثال رو میخونم. ژ پسه مون اگزامان. ژ پسه مون اگزامان اینجا معنی پسه معنی عبور کردن یا رد کردن، یعنی قبول شدن رو نمیده. ژ پسه یعنی من امتحانمو دادم، یعنی من فقط امتحان دادم. ژ پسه مون اگزامان. حالا اگه بگیم ژ قیوسی مون اگزامان یعنی من اون امتحان رو قبول شدم. برای چی معمولا زبان آموزا امکان داره اشتباه کنن؟ چون امکان داره که تو فارسی میگیم ما رد کردیم، قبول شدیم، یعنی پسه کردیم، رد عبور کردیم ازش رفت، یعنی قبول شدیم. ولی اینجا این معنی رو نمیده. پس وقتی بگیم ژ پس مون اگزامان یعنی فقط امتحان رو دادیم، امتحان دادیم تموم شده. ولی وقتی که بگیم ژ قیوسی مون اگزامان یعنی که امتحانمون موفقیت آمیز بوده و قبول شدیم.
خطای چهارم بین کور و انه یعنی چی؟ je suis en deuxième année de licence. اینجا دوزیم انه یعنی دومین سال لیسانس هستم. یعنی ما وقتی که میخوایم بگیم ما سال چندم هستیم بعد از کلمه انه استفاده کنیم. je suis en deuxième année یعنی من دومین سال لیسانس هستم. ولی وقتی که میخوایم بگیم من کلاس دارم میگیم چی کو؟ aujourd'hui j'ai un cours de mathématiques. امروز یک کلاس متماتیک یا ریاضی دارم. خب اینم به حال دوتا لغتی که میتونه مشکل وجود داره و دوتا فعل بعدی که انتخاب کردم فعل voir et regarder. فعل voir به معنی دیدن، فعل regarder بیشتر معنی نگاه کردن. حالا ببینیم چه فرقی داره، کجا باید ازش استفاده کنیم. اولا اینکه بهتون بگم که امکان داره که جفتش رو بشنوید، یعنی مثلا میگیم j'ai vu un film، یعنی من یه دیشب پرنظام j'ai vu un film، دیشب یه فیلم دیدم. حالا میتونیم بگیم aujourd'hui je regarde un film، یعنی امروز یک فیلم میبینم. میشه دوتاش هم بشنوید، ولی خب یک تفاوت اساسی داره که ما میخوایم اینجا در موردش صحبت کنیم. ببینید ce soir je regarde un film. ce soir یعنی من امشب یک فیلم میبینم. یا elle regarde la mer یعنی او نگاه میکنه به دریا. این regarde madame comment il faut faire. میگه نگاه کنید مادام که چجوری باید اونو انجام بدید. نگاه کنید یعنی با یک توجهی شما رو به نگاه کردن دعوت میکنه. پس نگاه کردن یه خورده با دقت و یک عملی که یک خواستم در درونش هستش. حالا ببینید اینجا ببینید برای فعل voir تو واس و شیان لبا میبینیش، میبینی یعنی دیگه نمیگه نگاه کن، یعنی میگه میبینی این سگ اونجا. je suis allée voir ma grand-mère le week-end dernier. میگه je suis allée voir یعنی رفتم مادر بزرگم ببینم. میبینید فعل voir بیشتر معنی دیدن میده. رفتم مادر بزرگم ببینم هفته گذشته. est-ce que tu vois toujours Pierre؟ آیا تو همیشه همچنان پیر رو میبینی؟ il m'a l'air très gentil یعنی به نظر من خیلی مهربون میاد. il a vu un accident sur la route. il a vu میگه یه دونه تصادف، او یه دونه تصادف توی جاده دیده. il a vu فعل voir پس کمپوزه یه دونه تصادف تو جاده دیده. یا il fait noir on ne voit rien. il fait noir یعنی همه جا تاریکه on ne voit rien یعنی میگه هیچی نمیتونیم ما ببینیم. خب ببینید تفاوت خیلی کوچیکه، یعنی یک جا یعنی معنی دیدن میده ولی قوگرده معنی نگاه کردن میده، یعنی چیزی که درونش یک خواستی وجود داره. ولی واق میتونه همینجوری شما دارید میرید تو جاده تصادف میبینید یه چیزی میبینید و لزوما برای دیدن اون حالا یه شی یا ابژه یا هر حادثه دقت و توجه شما نیاز نیست، همینجوری دارید میبینید یه چیزی رو. پس بخوام خلاصه بگم واق بیشتر معنی دیدن میده و قوگرده معنی نگاه کردن میده که یک خواستی هم پشتشه. دو تا فعل بعدی که براتون انتخاب کردم écouter et entendre. écouter بیشتر معنی گوش کردن، یعنی براتون نوشتم اکتیو. یعنی چی؟ یعنی شما گوش میکنید به یه چیزی، یعنی یک خواسته ای پشتشه، اکتیوه. ولی entendre به معنی شنیدنه، شما یه چیزی میشنوید. پسیفه یعنی لزوما خواست شما پشتش نیست. خب مثال رو نگاه کنید. je dormais quand j'ai entendu un bruit dans le salon. میگه من خواب بودم موقعی که شنیدم یک صدایی توی سالن. میبینید شنیدم. tous les élèves écoutent le professeur avec attention. همه، حالا ببینید اینجا گوش دادن، همه شاگردها دانش آموزان گوش میکنن استاد رو با توجه، یعنی با توجه به استاد گوش میکنن. پس اینجا ببینید فعل écoute است. Pierre n'entend pas le professeur car il pense à autre chose. پیر نمیشنوه پروفسورش رو به خاطر که داره به یه چیزی فکر میکنه. حالا من برای اینکه این دوتا فعل خوب براتون جا بیفته دوتا مثال شبیه هم براتون آوردم، یعنی این دوتا فعل رو در دو جمله یکسان آوردم. ببینید il écoute les oiseaux یعنی او گوش میده به پرندگان. حالا il entend les oiseaux یعنی او میشنوه صدای پرندگان ها. پس فعل écouter میشه گوش کردن، فعل entendre یعنی شنیدن. این دو تا چیزیه که خیلی اهمیت داره که بدونید.
خب امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. اگر که این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و برای ما نظراتتون رو بنویسید و سعی کنید با این این فعل ها و این لغاتی که تو این درس گفتیم خودتون سعی کنید مثال های متعدد بزنید و سعی کنید از این مثال ها در جای درست استفاده کنید. تا این ویدیو دیگه، خدا نگهدار.